و این خیلی بده و فقط تو ایرانی. من یادم زد بازی آلبومش رو داد بیرون ولی اولین بار توی اپل میوزیک دیگه، یعنی هر کسی که خارج از ایران بود میتونست با یه دونه انگشت بزنه و بخرتش. خلاصه من سریع رفتم و من گوش نمیدم رپ، تو میدونی من نه آهنگای تو رو گوش میدم نه آهنگای عرفان، هیچ من گوش نمیدم چون من رپ دیگه گوش نمیدم، ایرانی هم گوش نمیدم، دو تا دلیل که موزیکای بچه‌ها نمیشنوم. رفتم به خاطر تایمی که گوش میدادم و حال میکردم گفتم من تا حالا $1 به اینا سود نرسوندم، به خاطر اون تایمایی که حال و هول کردم باید یه سودی به اینا برسونم، یه چیزی نمیخوام کار شاقی بکنم. آلبومشون بود دونه 1.29 ترکشو می‌خواستی بخری 13 تا ترک بود میشد $15. اگه همشو با هم می‌خریدی بود 9.99. آفرین 9.99. منم 9.99 پول دادم خریدم. هنوزم میرم تو چیزام میارته چون میگه خریدین مال تو. هر جا خیلی آهنگا رو میخرم از اپل میوزیک، مثلا دویکند من هیچ آهنگی نخریدم. نه اصلا من دوست دارم. حالا تو اگه مثلا خودت خواننده باشی خب میکنی این کارو، دوست داری که این کارو بکنی به خاطر اینکه میگی بابا دمش کم چی گوش میدی، میگی دمش کم چی ساخته. حالا شاید اول من میرم گوش میدم ببینم اینقدر دوستش دارم میرم اپل موزیک میرم 1.99 اصلا تو نمیفهمی از حسابت کم شده اون پول اینقدر مثلا ناچیزه. حالا اینو بگم پراکورکت بریزه. 1 سال بعد میبینم یکی از بچهای زد بازیو، بعد بهش میگم که اون آلبومتون رو که ریلیز کردین کی مسئولش بود؟ شانسی گفت من ریلیزش کردم تو اپل میوزیک. گفتم اوکی چند تا فروش داشتی؟ 6 تا. نو وی یه دونش تو بودی. یعنی من 15% ترانزکشن کدوم بودم. آلبومشون بود؟ اولین آلبومی که اومد توی اپل میوزیک. من نمیدونم چون واقعا گوش ندادم که حتی یه آهنگش هم بهت بگم، حتی اسمش هم نمیدونم، من فقط خریدم که بگم مرسی از زحماتتون. نه بابا بچه‌ها که همشون حاجی تمام اون نسلا که اصلا عجیب غریب اونا سوختن اونا که اصلا آره الان هر چقدر کنسرت بذارن و مردم برن کمه. قبول دارم چون واقعا وقتی که هیچی نبود اینا وای نستادن. آره واقعا. و من پشت صحنه رو میدیدم، خیلی پشت صحنه نمیدن، خیلی فکر می‌کنن اینا مثلا داشتن پرواز میکردن و جت اسکی و رو قایق گفتن شب هم بریم بخونیم. اصلا اینطوری نبود. یعنی من دیدم چه جوری زندگی کردن، واقعا مثل یه آدمی که بیاد خارج و نتونه کار پیدا کنه، اون لول زندگی کردن. چون اگه بخوان کار کنن نمیتونن هنر درست کنن، هنر وقت میخواد. خیلی وقت میخواد و مود خوب میخواد، باید از کار بزنی برای مود. ببین من خیلی جالبه استودیو کار میکردم چند وقت پیش بعد گوشیم زنگ خورده که بهم زنگ زد، بعد نمیدونم ورداشتم ولی عصبی ورداشتم، تو مود خوبی بودم عصبی ورداشتم و طرف پشت گوشی گفتش که چرا اینقدر عصبی فلان، گفتم که کار مهمی داره، گفت نه این، گفتم اوکی مرسی خداحافظ. تموم شد و 10 دقیقه یه ربع طول کشید من دوباره عصبی شدم، اصلا همون که تلفن رو دیدم زنگ میخوره وسط کار بودم، نه اینکه میخوندم، وسط کار تنظیم کردن و این داستانا بودم. بعد که چند روز بعد دیدمش و گفت رو مود نیستی چند وقت اینا، گفتم آخه هر دفعه تو زنگ میزنی من تو استودیو ام، بعد همیشه هم سایلنت، ولی نمیدونم هر کام که مثلا میبینم رو اسکرین که داری زنگ میزنی یه گوشه‌ای نیستم، بعد عصبی میشم و اصلا تصمیم میگیرم بعضی موقعات کلا برم رو ایرپلین مود، به خاطر اینکه موده تا میگی الو یکی یه موده دیگه ای داره صحبت باید میکنه تموم. من اینجوری ام، حالا بعضیا سری دوباره برمیگردن رو اون سیستم. بعد گفتم اصلا مشکلی با تو ندارم، فقط تو این تایم دیگه به من زنگ نزن، تو روز زنگ بزن بابا مشتی. بعد خلاصه آره پشمش ریخته بود، میگفت اوکی دیگه قطع کردی سریع، گفتم نه اوکی نیست من قطع میکنم و 10 دقیقه دیگه دوباره باید خودم آماده کنم. بعضی موقع بعد خیلی مغزت خسته میشه، هی من شیرینیجات میخورم. من اگه ببین سیستم بدنیم اینجوری نبود که من خب کلا سیستم بدنیم اینه که چاق نمیشم، خب اگه اینجوری نبود من الان خیلی چاق میشدم چون همش دارم شیرینی از طرفای آدم‌های چاق تو کل دنیا screw you. نه ولی خدا وکیلی اگه واقعا این استعداد رو داشتم فکر کنم خیلی چاق میشدم، چون تو تایم‌های بد شیرینیجات خیلی میخورم. با اون خیلی سلام کن برو، خیلی خوبه.
های بگو سلام فرشید. سلام فرشید. خوبی؟ بگو لطفاً بیا کانادا. لطفاً بیا کانادا. شور قربونت برم با اون مدل حرف زدن فارسی. برو بالا تا 5 دقیقه دیگه من میام. اسمش چیه سوئد؟ اسم دختره؟ موموکو. آره. موموکو؟ اسم ژاپنی گذاشتم. نه جان من. چرا یه جوری میگه انگار جدی نمیگیرم الان میگی موموکو. آخه هیچکی باور نمیکنه. مثلا مامانم تا 6 ماه قبل از که بچه به دنیا میاد میگفت اسم بچه چی میخوای بذاری؟ گفتم موموکو. بعد میخندید میگم نه واقعا. بعد اسم میگم اینو بذار. کجایی اسمه؟ بعد گفتم بابا ژاپنی. سیک. دمت گرم خیلی بابا تو خاصی. من بهش اینجوری فکر کردم، گفتم آقا هر وقت بگی محمد داره میاد تو چشت یه آدم قهوه‌ای تصور میکنی. گفتم خب همین باعث ریسیستیه دیگه. وقتی میگم خب محمد رو بگم بیاد، میگه نه نگو بیاد محمد، چون یهو مثلا میگن نمیخوام مثلا قهوه اونجا باشه. ولی وقتی بگی موموکو داره میاد یا نمیتونه بفهمه این چیه، هیچ چی نمیتونه باش پریکال کنه. بعد تو فیوچر گفتم به هر کی بگم اسم من موموکوه، یارو یه رو وای میسه یه کانورسیشن داره. چرا اسمت موموکو؟ بابا ژاپنیه؟ نه. مامان ژاپنیه؟ نه. ژاپن تا حالا بودی؟ نه. نبودی. ژاپن هم نبودی. فقط دوست داشتم. یه پسره دیدم اسمش هانی بود. به فارسی اسمش هانی بود. هانی یعنی تو شناساییش رو ه الف ن ی. بعد من گفتم مام بابا چرا اسمش گذاشتن هانی؟ گفت دیوانه. آره خلاصه کی حالا میخوای بیای توی بابا شدن و اینا پلنی داری یا نه اصلا؟ بابا شدن و اینا اینجا آره. خیلی چیزه. اینجا باید پلن داشته باشی. نه فعلا نه. خیلی کار دارن. خیلی خرج دارن. خیلی. ببین نمیدونی چقدر مثلا سالی فقط مثلا 20 تا خرج کلاساشونه. اصلا نمیبینی اینو. میری کلاس اسکی 1900 نفری برای 4 روز. میگی بابا میخوان چیکار کنن؟ کو داریم بهشون میفروشیم. قشنگ دارم. من این مدل، من پارتنرم شریکم توی بیزینس و دوست خیلی صمیمیم که قبلا هم منیجرم بوده. اسمش مازیاره. 2 تا بچه داره. بعد قشنگ دارم اوریدیشو میبینم یا همشون در تماسیم و میبینیم و فلان. بعد میگم مازیو تو چی جوری هندل میکنی؟ ببین ساعت 5:05 صبح بیدار میشه که فقط 1 ساعت طول میکشه بچه‌ها رو ردی کنه، کاراشون بکنه. بعد باید بره ورهاوسش، بعد بیاد آفیس ما خود ما سر بزنه، بعد دوباره باید بره بچه رو از بابا بزرگ بگیره. بعد بعضی موقع خب نمیشه، ننی میاد خونه، بعد نمیدونم کلاس فلان رو بذار، کلاس بیسا رو بذار، بعد نه اینجا مدرسه. من یه تئوری خیلی خوب دارم بذارت بگم. من همین 3 شب پیش به این تئوری رسیدم. گفتم آقا بچه دار شدن مثل این میمونه که تو یه جا بشنوی یا دلت میخواد که بری دست و پاهاتو بکنی از بدنت. دقیقاً اینجوریه. عمل میگی دست و پاهامو بکنی، بعد دست و پاهاتو میکنم میای بیرون، بعد میگی چه گوی خوردم. آقا دکتر میتونم دست و پاهامو برگردونم؟ میگه نه مگه دیوونه همچین امکان نداره. بعد تو یه رد میشی من میبینی میگی تو دست و پاتو کردی، عملا رو کردی؟ میگم آره. میگی راضی؟ میگم نمیدونی چه خوبه. چرا؟ چون نمیخوام بگم من احمقم. دنیا پر آدمای بی دست و پا، هر کی میبینم مثل تو میگن چرا دست و پا داری؟ نمیخوای قطع کنی دادا. بزن دست پاهم بره بفهمن این سیستم. دست و پا. آره این تئوری منه از بچه دار شدن. واقعا کسی که نمیشه اوکیه، اونی هم که میشه یه سری خب obviously یه عشقی تجربه میکنی که تو زندگی نکردی، خب ولی همونطوری یه تنفری هم احساس میکنی که تو زندگی نکردی. وقتی که مثلا واسه بچت همه کار کردی واسه 6 ماه، بعد بهش میگی مثلا شلوارتو وردار، بعد میبینی داره دولشو داره جیش میکنه تو اتاقش. خب مثلا اون لحظه میخوای بزنی بکشی یارو رو، ولی نمیتونی چون بچته. واسه یه خورده چیزای جالب داره، یه سری تجربه‌های بامزه داره. همین بامزه است میاد وسط ویدیوهای من، همه دوستش دارن. آره خیلی بامزه است. مثل یه دونه مثلا عروسک داشتنه، ولی اگه عروسک هم نداشته باشی تو زندگی به جلو اوکیه. مثل یه دونه لامبورگینی داشتنه، اگه تو زندگی لامبورگینی نداشتی هم اوکیه، داشتی حال میده. ببین هر کسی مثلا یه تایمی شاید برسه به این نتیجه که میخوام داشته باشم. من هر موقع برسم به اون تایمی که آقا میخوام داشته، بعد یه ذرم داستان اینجا دیگه مثل قدیم نیست. الان مثلا چه میدونم قدیما
پسر 20 سالش بوده، اینجا هم هستن خیلی ها، این NBA پلیر ها و اینا خیلی هاشون اینجوری 20-21 سالشه، 2 تا بچه داره، 3 تا بچه داره. ولی من سیستمم اینه که میگم خیلی هنوز یه ذرم سلفیشم یه کوچولو، میگم خیلی کار دارم که میخوام انجام بدم برای خودم. بعد دیگه اگر که دیگه بخوام اون تایم، خیلی دوست دارم بچه ها رو، ولی اصلا این که داشته باشم الان اصلا. آره بعد باید به اون درجه برسی. نشد دیگه. نشدن. من خواهرم گفت من خیلی وقتمو دوست دارم نمیتونم، اگه بچه بگیرم هر روز بخوام هرس بخونم که چرا اینجایی، بچه هرس منو میبینه، اون بچه عقده‌ای بدون میاد، منم خوشحال نیستم. تا موقعی که نخوای نمیتونی، ببین خیلی یه چیزی بگم، خیلی از پدر مادرای اصلا ماها بگیم خب شاید اصلا نمیخواستن بچه دار بشن، ماها اصلا شاید همینجوری اومدیم. حالا اون یکی دیگه چیز، من الان 41 سالمه، آدم بدی هم نیستم، به هم میگم موفقی، تا حالا یک کار خوب واسه مامان بابام نکردم. یعنی یک کار نکردم که مثلا بگی وو کمکشون کردم، پسر خوبی بودم شور، ولی همونقدر که پسر خوبی بودم دهنشون سرویس کردم. مثلا میگم همین الان مازاراتی رو من بردم تو پارکینگ بابام مامانم پارک کردم، بعد مامانم خب درایوشون سرپایینیه، بعد ماشین خوشو بذاره اونجا، خب الان بیشتر دردسری براش. آره دردسر. بعد چند روز بهم زنگ زد که آقا این ماشین تو وردار. من اون وقت مثلا اینجا خیس سرد ماشین راحت بودم، میفهمی دیگه، دهنشو سرویس کردم. بعد جوابم چی بود؟ گفتم می‌خواستی کاندوم استفاده کنی. نه ولی واقعا اینجوریه، خیلی از ماها اصلا قرار نبوده، یهو شده اومدیم دیگه. ولی بچه داشتن توی سن بالا، وقتی که مثلا الان من نگاه میکنم به بابا مامانم میبینم ما 3 تاییم که مثلا تو هر برهه‌ای از زندگیش، مثلا یه تایمی ایران بوده، اون یکی داداشم پیشش بوده، یه تایمی حالا آلمان، اون یکی داداشم پیشش بوده، اینجا من پیششم، اون یکی داداشم اومده اینجا، الان 2 تامون اینجاییم. بعد احساس میکنم حالا که سنشون بالاتره، خب جاهایی که نیاز دارن ما رو سریع هستیم دیگه. این باز خوبه، موقعی که پیر میشه آدم میگه مثلا اینجاش خوبه. ولی نه الان، ولی فکر میکنم شماها به ربات برسین. یعنی شما یه ربات میخری تو سن 5 سالگی 10 برابر بهتر بچه کار انجام میده. آره دیگه. 21 اصلا کلا دنیا داره اینجوری فکر میکنه که اینجوری میره جلو. آره بابا، الان بابا دانشگاه دیگه کسی نمیره، همه از این آنلاین کورسا برمیدارن، همه موفقن، همه. من مثلا الان دیگه دارم میرم تو کار ریال استیت، یعنی چند وقت پیشا به این فکر رسیدم که اوکی من دیگه نمیخوام کار ماشین بکنم. 3 ماه ریال استیت رفتم، امتحانش هم دادم، پاس شدم و دیگه از 1-2 ماه دیگه اصلا میخوام برم شیفت کنم رو ریال استیت اینجا. بعد دیدم که میبینم عرفان مختو زد. عرفانم میکنه. آره خیلی از دوست یکی از دوستای دیگه هم هست که تو کار بیزینس منو اصلا اون آورد، اونم همین کارو میکنه. چیزی که هست اینه که الانم دیگه تو بخوای، حالا میگی قیمت اسکول و این داستانا، خیلی پرایوت اسکول و اینا هست، خیلی خرج داره بچه، ولی از اون برم نگاه کن، پرایوت اسکول بچه‌ام نفرستادم. من یه شانسی که اونم فقط بین حرفت مدرسه که دارن میرن نفری $20,000 سالی، ولی لاتاری داره کشور، سالی 27 نفر مجانی میرن. از بین چند نفر؟ یعنی چی؟ هر چند نفری که بیاد بگه. بعضی موقع 10,000 نفره، بعضی موقع 100,000 نفر، بعضی چند تا بچه باشه، چند چیز باشه. ولی کلا مثلا که گفت 35 نفر میتونیم بگیریم، ولی اگر یه برادر و خواهر اونجا باشن، برادر خواهرشون بخوام بیان، اونا میان تو، چون نمیشه 2 بچه برن 2 تا مدرسه متفاوت. به خاطر همین از اون مثلا چند نفری که دارن یه 10 نفر کمتر میتونن بگیرن. بعد من اپلای کردم براش، نبردم این لاتاریو. بعد پاسال 1 سال نفرستادم مدرسه، گفتم بذار 1 سال دیر برم مدرسه چی میشه. بعد سال بعد دوباره اپلای کردم، برد رفت و الان ماماکو توشه. واسه همین حساب کردم میشه نزدیک مثلا 300-400 هزار دلار سود کردم سر همین لاتاری. دم کانادا گرم. مرسی دولت گو. اوه مای گاد خیلی خوبه. ببین خیلی من خوبه. موقعی که رفتم انگلیس، خب من دانشجویی رفتم، ویزا گرفتم، بعد اونجا اینترنشنال استودنت، اینجام همینه، 3-4 برابره کلا شهریه دانشگاه. یعنی مثلا اونایی که
پاسدارن تو انگلیس اون موقع اینجوری بود که 3500 4000 پوند میدادن برای 1 سالشون، من باید 12000 پوند میدادم. اینجا هم آره اینجا هم اینجوریه. بعد اول که رفته بودم انگلیس، بابای من، ما اصلیتا هم اصفهانی است، بابای من گفتش که ببین اونجا میری 1 سال کالجه، من برات کارشو داریم میکنیم، باید تو 1 سال آیلتس بگیری. هی داشت به من اینو میگفت چون میدونست من یه ذره شاید برم دنبال اشغال و اینا، حواسم گفت اگه 1 سال نگیری باید برگردی چون ویزا بهت نمیدن، بعد پذیرش دانشگاه نمیدن، باید آیلتس 7 بگیری 6.5 به بالا. آقا من رفتم، اصلا ببین گوشام بسته بود، من رفتم فقط یه آیدی هم اون موقع 17 سالم بود، یه آیدی هم اوردر دادم فیک آیدی، چون اونجا از 18 سال میذارن بری چه کازینو چه کلاب، اینجا 21. ببین من 1 سال اونجا لندن بودم و اول که رفتم 10 ماهشو خب فقط داشتم کثافت کاری میکردم. آره بعد ببین قیافم، من عکسامو سوزوندم، یعنی قیافمو بهت نشون بدم یه چیز انگار از جنگل فرار کرد. بعد انگلیسی حالا مثلا می‌خواستم مخ بزنم میرفتم تو کلاب و اینا، خب مثلا دختر مثلا داشت میرقصید، میرفتم میگفتم های، میگفت های، میگفتم tonight my room tonight my room. بعد مثلا میگفت what، من میگفتم go home tonight room sleep. ببین در این حد بودم واقعا. بعد همینجوری که گذشت بابا گگت بالاست، دمت گرم، خیلی پررو بودم. بعد الان دارم فکر میکنم انقدر شای شدم نسبت به قدیم، اصلا نمیتونم با کسی صحبت کنم، انقدر همش درون تو خودمم و فلان و اینا. بعد 2 ماه مونده بود که ویزای من تموم بشه، باید سریع آیلتس میدادم، امتحانم هم از قبل بوک کرده بودم، هیچی دیگه، وسط مونده بودم. گفتم یا خدا من باید آخر تابستون پذیرشینامو بگیرم، چیکار کنم فلان اینا. رفتم تو همین کلاب لاب، اون موقع بلد نبودم جای خوبه که میرفتم سمت پیکادلی سرکس، همه کلاب داغون ماغون، 2-3 تا کلاب خوب داره ولی همش توریستن. بعد خلاصه رفتم اونجا، با یه دختر سیاه دوست شدم، اسمش ویکتوریا بود. دوست شدم و بهش قشنگ واقعیت گفتم ببین من اگه تا 2 ماه دیگه آیلتسم 6.5 به بالا نشه امتحان دارم باید برگردم. جون مادر، یعنی گفتم فقط help me. آقا این کمکم کن. بنده خدا آره انقدر دختر نایسی بود، بعد از این ریلیجنان بود، مسیحی بود، هیچ کاری نکردیم و هیچ کاری فقط هر روز صبح زنگ میزد مثلا میگفت اوکی من تا این تایم سر کارم، بعدش بیا با هم کار کنیم فلان اینا. اون 2 ماه خیلی بهم کمک کرد، تلفن حرفی زدم باش فلان اینا. آره خودم هم هی درس خوندم و خدا رو شکر گرفتم، آیلتس رو گرفتم و دیگه دانشگاه اپلای کردم و دیگه بعد رفتم موو کردم منچستر و دیگه منچستر که رفتم دیگه آردی اون حول بودن ازم رفته بود بیرون، رفیقام همه جمع شده بودیم خونه گرفته بودم و دیگه مثلا رفیق صمیمیام بودن و اون موقع دیگه مثلا اون تایمی که منچستر بودم خیلی لایف استایلم باحال‌تر بود و دانشگاه و خیلی مشتی بود که بعد دیگه موو کردم. ولی ببین هیچ جای دنیا مثل اینجا نمیشه، یعنی لایف استایلی که من اینجا دارم و هوایی که اینجا داره، یعنی به هیچ چی نمیدمش، به هیچ چی نمیدمش. تو بگو اینجا تکس الان بیشترین تکس ما اینجا داریم میدیم دیگه، کالیفرنیا داریم میدیم، بنزین و تکس و فلان نگاه، ولی بازم میگم اشکال نداره، من فقط بریم همینجا باشیم با این هوا. من هر روز شماره میکنم که چقدر مونده تا جون جولای که پاشم بیام کالیفرنیا. خیلی خوبه. بعد تو میای اینجا نباید بیای یه هفته 2 هفته، قشنگ باید بیای 2-3 هفته بمونی. نه 1 ماه میمونم دیگه. ببین من خونه 3 تا از دوستام چت میندازم، خونه یکی میرم تقریبا 2 هفته، خونه یکی دیگه میرم 1 هفته، خونه یکی دیگه میرم 2 هفته. لس آنجلس. خب بعد یکیشون لس آنجلسه، یکیشون بین الی و سان دیگوه و تو بیچه، یعنی اولین خونه چیزه که من تو بالکن میخوام صدای موج و ما طرفای اوسی فکر کنم اگه بین الی و چیزه فکر میکنم همون طرف هست، ولی میگم اسمش یادم رفته نمیدونم چرا. خب بعد میرم سان دیگو پیش یکی از دوستان. سال اول که اومدم همه خود دو دل بودن که بابا یارو داره میاد و 2 تا بچه و چه مسخره بازیه، واسه مثلا بهم 1 هفته جا دادن.
پارسال بهم 2 هفته جا دادن، امسال همه گفتن اگه میشه 3 هفته برگرد. اگه راست باشه یهو 2 ماه میمونم. نه بیا اینجا قشنگ، بیا پیش خودم اصلا. من حالا این شوخی نکن ماما. نه من حالا می‌خواستم اینو بهت بگم. من موقعی هم که دانشجو بودم همه می اومدن خونه من، رفیقام از شفیلد، هادرسفیلد، نمیدونم بیرمنگهام، همه می اومدن منچستر خونه من همیشه در خونم بازه به رو رفیقام. ولی تو این چند سالی که بابا اینا اومدن و رفتن، بعد داستان همون تایم کووید دیگه موندن پیش من، انقدر موندن خب که تصمیم گرفتم من برم از خونم بیرون، اونا دیگه بمونن. حالا فعلا توی احتمالا میخوام امسال دیگه خودم برم یه جای دیگه بیام، چون ماما اینا تصمیم گرفتن کلا میخوان بمونن دیگه، نمیخوان برن. اگه میشه تا 6 ماه دیگه خونه آره باید همون، اگه تا 6 ماه دیگه بیای احتمالاً آره. بابا اینجا با این هوا معلومه استخ دارن خونه. آقا مرسی واقعا از وقتت، مرسی که امروز میدونم کارما داشتی و کشیدی اومدین تو با منم ضبط بکنی. اگر چیزی مسیجی هست میخوای واسه فرشید آینده بگی بگو، که چند سال دیگه رکورد دوباره ما هم میکنیم، برگردیم نگاه کنیم ببینیم چه مسیجی واسه خود گفته بودی. فرشید آینده 24 که امسال سال خوبیه واسم احساس میکنم. از اولش مشخصه تصمیم گرفتم کار زیاد بدم با بچه‌ها و اینکه امیدوارم همینجوری برم جلو، موفق بشم و 2-3 سال دیگه مثلا یه ویدیو خفن بگیریم، اصلا کنسرت هم باشه، بک استیج با هم شاتو بزنیم با هم اونجا، خودم بعد دوباره بریزم و آره عشق کنیم. حالا که بچهای ایرانی من دیدم بلد نیستن شامپاین تکون بدن، همه شامپاین تکون میدن بعد دستشون ور میدن یه دونه یه پف میپاشه بعد دیگه میمونه توش، بعد میگن کار نکرد. یه خیلی ساده است، شما یه لوله داری هوا ازش میاد بیرون، درسته؟ وقتی اینو تکون میدی خودم هم من نمیدونم و به منم بگو، این CO2 ها میاد از بغل میاد بالا، وقتی CO2 ها زیاد میاد بالا با خود شامپاین هم میاره. تنها کاری که باید بکنی تو این شامپاین وقتی تکونش دادی اینو کج کنی، وقتی کجش کنی این هوا میره بالا و میسه بعد بالا فشار میده، تو قطره آخر شامپاین میتونی بپاشی تو صورت مردم و این دستگاه میشه نگه میداری وای میسه یه خورده باز میکنی میپاشه اینجوری. آره همه اینطوری میکنن، فقط فیلم سوپره. نه بعد بگیری بالا کجش کنی، وقتی میگیری تکون میدی باز که میشه میری رو هوا، بعد اینجوری میپاشی، بعد معمولا اگه باشی یکی از بالا داره میپاشه رو پایین، به خاطر همین اتفاق طبیعی میفته. تو خونه که میخوام بکنن پایین کسی نیست بالا نگه میدارن بعد یه پوف میگن کار نکرد. شما داشته اوکی خواستم این حالا بگم همینجوری. خب حالا این دفعه همو دیدیم با هم، یه دونه من میزنم یه دونه تو با هم میپاشیم به سر و صورتمون. دیدی باید بریم حموم، دیدی گفتم حموم لازمه. دمت گرم آقا، خیلی حال دادی، مرسی از وقت شب روز خوبی داشته باشی. قربت برم فدات شم. فعلا نوکرم. فرشیدم 2009 رفتم انگلیس، 2012 اومدم امریکا. خیلی جالب بودیم برام که یعنی اگه مثلا بری تو اون لول اصلا قانون دیگه واقعا به تو اپلای نمیشه. آره اون خیلی مشتی بود، خیلی خوب بود. یعنی اونم که اومده میگه میفهمم تو کردی، میفهمم کارم تخمیه، ولی خب منم گشتم، من پول ندارم، چرا تو ولش کن بذار یه خبر بعد پشت من باشه چی میشه. یا تمام کارداشیان، جاستین بیبر، اینا مثلا NBA یانگ بوی از من ماشین خریده اینجا، خیلی معروفه. بعد خیلی هم خواست حموم کنم اونجا، نمیدونم تا حالا بک‌استیج نمیدونم که حموم داشته باشه. تو ایرانن ولی من احساس میکنم ناف فاکینگ کالیفرنیا یارو داره زندگی میکنه، یا تو نیویورک داره زندگی میکنه، یا تو لندن.